Assalomu alaykum hamjiyoron, havodoroни guruhi Angur va bog'. Ba'di 20 iyuli بعد 10 iyuni سال 2024 من امروز 2 iyul سال 2024 22 روز شد که این تربوزها در اوج گل بودند. من امروز با یک غذادهی از بیخش من خیلی کنده تربوز من در اینجا وجود دارد. در درون جویک 30 میلی گرم دوری 30 لیتر 30 میلی گرم است. من خیلی میکوبه من خیلی رفتن میگیره. بعدی نوارای اکوی اسکندر همین وقتی که نوار کردن من همین تربوزکو در اوج گل بود. من امروز 22 روز شد که با همین حالت آمده رسیدن. من حالی برای پختن این خیلی وقت است. هشت کیلو 9 کیلو ممکن وزن دارد. اینا پلاکو جدا بهترین اوج کرده ایستاده است. من این یکم میوه، اینش دویمش، سیمش، خلاص نه از خدا با شکر همه‌اش هم خیر رفته است. اینا همه خیلی تو بهترین اوج کرده ایستاده است. تربوز جدا سیرابو میخواهد. بعد از دوری مصرز آب میتیم گدیتا 3 ساعت باید هر یک کندی تربوز آب خورد. در این هوای پنجکند سلیش کم گرم شده ایستاده است. برای همین تست باید آب تیم بول ما دوری دو دستیم که این یکم دوری که ما دو ایستاده ما دوری مینرالی تو است. تا همون وقت ما با پارو کار میکردیم. انکو نوبتی دوره اومد. این کندی تربوز اینجا با اینجا میزنیم. نباید نمش کنده شود. ما پس یعنی نظر کنیم که نم بسیارتر باشد. این با از حسابی که تربوز به جدا جدی اعتبار دادیم. این هولاکوی هم بینید همین سال نودش قریب که 1 متر شده ایستاده است. این باغ اکای مقصود از دهه مایکتا شهر پنجکند. این دهه مایکتا بلندی از سطح بحر 1100 متر.